اسمتون چیه؟ إنا أعطيناك الكوثر. الله. خب پس کوثر خانوم مهمون ماست. تا اینجاشو فهمیدیم. إنا أعطيناك الكوثر. الله الله الله. نعم نعم. چند سالتونه؟ إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. شما چند سالگی حافظ شدی؟ قال تزرعون 7 سنين دابا. 7 سالگی حافظ شدی؟ بله. خب چقدر طول کشیده تا حافظ شدی؟ ثم يأتي من بعد ذلك عام. الله. 1 ساله؟ ماشاءالله. صبر کن من بپرسم روزی چند ساعت وقت میذاشتی واسه حفظ؟ ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم. 3 الی 4 ساعت. کی تشویقت کرد تو این؟ رب اغفر لي ولوالدي. اصلا کوثر خانم پدر مادرشون غیر از حفظ چیزی دیگه این بلدی؟ وعلمناه صنعة لبوس لكم. خیاطی. ماشاءالله. بله. کدوم قاری رو دوست داری گوش کنی بشنوی؟ اسمه أحمد. الله. اسمه احمد. بابا بزرگمونم خب برنامه رو تموم یه کنیم دیگه. برنامه تموم شد. خب سلامت. یه لحظه من حسنینم. حامد صاحب یه بار ما تعریف کردم. آقا من تا جایی که من میدونم حسنینم تو خونه به من میگن احمد. اینه بعدش هم من بعدی اسمه احمد. صبر کن تا امروز من قبله بودم. من پدر بزرگم دیگه. خب آره. حالا امروز شدم من بعده. نه آقا دوست داره تلاوت این همه چیه؟ کدوم شهر زندگی میکنی؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یعنی شانس آوردی قم زندگی کرد یه تهران زندگی کرد. چی میگفت؟ باید میگفتش که یا ایها المزمل قم. نعم یعنی قم زندگی کنم. سؤال في المستقبل. یعنی آینده. يعني ماذا ترجين أو من الله تطلبين من الله؟ ما هو آرزوت میگه چیه؟ لحظة كوثر. آرزوت چیه؟ بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. الله ما شاء الله ما شاء الله. قرآن بخونه و قرآن بیاموزه. حالا من یک چیزی بپرسم رسالت جان، صادقانه بگو کدوم میزبان رو بیشتر دوست داری؟ قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. آخه بس. یکی دیگه هم هست. نه بس. هستش بس اصلا بس. التائبون العابدون الحامدون السائحون. كوثر أنا ماذا؟ كوثر رضوان ماذا؟ ببین این حامد اون حسنیین ولی ورضوان من الله اکبر. یه جوری گفت حالا حسنیین. رضوان من الله اکبر. نه شاید دوست نداشته باشه. ولی قاسمیان تو قرآن نداره. قاسمهما انی لکم.